نامه گژدهم به کیکاووس رسید. کیکاووس وحشت کرد، سریعا گیو رو صدا کرد، نامه رو داد به گیو، گفت در هیچ جا متوقف نشو، خودت رو به سیستان برسون، بگو رستم هر چه سریعتر پاشه بیاد به پای تخت، باید خودمون رو آماده نبرد کنیم. گیو نامه رو در دست گرفت، سوار بر اسب شد و خودش رو سریعا به سیستان رسوند. از دور از بالای دروازه‌های سیستان گیو رو دیدن و به رستم اطلاع دادن که جهان پهلوان گیو داره به دیدار تو میاد. رستم گفت بیاد، خوش اومده، انتظار دیدارش رو میکشیدم. گیو وارد قصر شد. رستم گیو رو در آغوش کشید و گفت به پاس اومدن به این قصر اجازه بده که یک شب رو با هم به عیش و نوش بپردازیم. اون شب رو شراب خوردن و لذت بردن و در کنار همدیگه کلی خاطره تعریف کردن. فردا شب هم به همین منوال بود. اما گیو به رستم گفت وقتی برای تلف کردن نداریم، کیکاووس انتظار تو رو میکشه، جنگی در پیش داریم. رستم گفت باشه، خیالت راحت، ما همیشه آماده نبردیم، اما بذار این چند شبایی که با هم دیگه هستیم لذت ببریم. شب دوم هم به همین منوال گذشت، شب سوم هم به همچنین و در روز چهارم بود که گیو بر سر رستم فریاد زد، گفت وقتی برای تلف کردن نداریم، سری سپاه خودت رو آماده کن که هم کیکاووس خشمگینه و هم تورانیان دارن پیشروی میکنن. رستم بالاخره پذیرفت، سپاه خودش رو آماده کرد، با سپاهیانش و به همراه گیو راهی پای تخت شدند. به دربار کیکاووس شاه وارد شدند. رستم به کیکاووس احترام گذاشت، اما کیکاووس از دست رستم بسیار خشمگین بود. بر سر رستم فریاد زد و گفت تو کی هستی که از فرمان من سرپیچی میکنی؟ گفتم سری خودتو برسون، 4 روز طول کشید تا برسی اینجا. در اون مجلس تمام بزرگان هم بودن، خدم و حشم کیکاووس همه حضور داشتن. بعد هم به توس دستور داد، گفت دست رستم رو بگیر ببر بیرون، سر از تنش جدا کن، چون از دستورات پادشاه سرپیچی کرده. توس قصد نداشت که رستم رو بکشه، میخواست که رستم رو از اون محفل خارج کنه تا یک مقدار خشم هر دو طرف خاموش بشه. اما همین که دستش رو به سمت رستم برد، رستم با عصبانیت دست توس رو گرفت و اون رو به زمین زد. بعد هم بر سر کیکاووس فریاد زد، شاها همه کارهای تو یکی از دیگری بدتر است، سلطنت سزاوار چون تو کمخردی نیست. توس کیست که دست به سوی من دراز می کند؟ اگر من به مازندران نمی رفتم و دیوان آنجا را و دیو سپید را از پای در نمی آوردم و تو را با چشمان نابینا شده از بند و زندان رها نمی ساختم، که توانایی داشت که بدان کار بپردازد؟ اگر نیرومندی و هنر داری، فرمان بده سهراب رو بکشند، نه من را. رستم اینها رو گفت و با عصبانیت از قصر خارج شد. بزرگان رو به گودرز کردن. گودرز فرد خردمندی بود. بهش گفتن تو هم رابطت با کیکاووس خوبه، هم رابطت با رستم خوبه، اگر میشه برو با رستم صحبت کن، از خر شیطون بیاد پایین، الان فرصت مناسبی برای دعواهای داخلی نیست. گودرز اول رفت پیش کیکاووس شاه، گفت ای شاهم، الان وقت این نیست که ما درگیری‌های داخلی داشته باشیم، چرا با رستم این گونه صحبت کردی؟ کیکاووس گفت گودرز تو من رو خوب میشناسی، من فردیم که همواره دل پاکی دارم، اما بسیار خشمگینم، زود خشم بهم وارد میشه و حرفای نسنجیده‌ای میزنم. برو و رستم رو بیار، بگو که کیکاووس از این کار خودش پشیمانه. گودرز به سمت رستم رفت و گفت که میدونم از دست کیکاووس بسیار ناراحتی، کیکاووس کارهای نابخردانه زیادی انجام داده، اما این بار رو کوتاه بیا، یک سپاه خارجی داره به سمت ما هجوم میاره، بگذار این جنگ خاتمه پیدا کنه، بعد هم مشکلات داخلی رو حل خواهیم کرد. رستم با اینکه دل خوشی از کیکاووس نداشت، اما به پند و اندرز گودرز گوش داد و وارد قصر شد. شاه از جاش بلند شد، رستم رو در آغوش کشید و از اون عذرخواهی کرد. دو طرف با همدیگه رفاقت برقرار کردند تا در مقابل دشمن خارجی قد علم کنند. رستم سپاه خودش رو آماده کرد، سپاه گران و قدرتمندی از ایران زمین آماده شدند. خیمه ها رو در پشت سپاه در یک قسمت دیگه برافراشته کردند که خیمه فرماندهان بود و در مقابل سپاهیان توران زمین صف بستند. در طرف مقابل هم سپاه توران زمین آماده نبرد بود. دو سپاه در مقابل هم دیگه صف آرایی کردند و منتظر بودند که جنگ آغاز بشه. روز اول گذشت و جنگی شکل نگرفت و شب فرا رسید. رستم که هم در نامه کیکاووس و هم از اطرافیانش بسیار از سهراب شنیده بود و میگفتن یک جوان و بسیار پهلوان، یه نقشه کشید. رفت پیش کیکاووس، گفت اگر پادشاه اجازه بده من شب هنگام لباس تورانیان رو بپوشم
برم در داخل سپاه توران زمین یه سرگوش آب بدم و سهراب رو هم ببینم. میخوام با این پهلوان تازه به دوران رسیده آشنا بشم، ببینم چه کسیه که اینگونه اسمش لرزه به اندام ما انداخته. کیکاووس هم پذیرفت. رستم لباس تورانیان رو بر تن کرد، چهره خودش رو هم پوشوند. شب هنگام رفت داخل سپاه توران زمین، در جایی پنهان شد و از دور سهراب رو دید که بله یک فرد بسیار جوونه، اما به نسبت سنش خیلی قوی هیکله، به نظر بلند بالا میرسه و فرماندهان در اطرافش نشستن. در سمت چپش بارمان و هومان بودن، اما سمت راستیه رو رستم خیلی خوب میشناخت. سمت راستیه برادر تهمینه بود، فردی به اسم ژنده رزم در مراسم عروسی رستم حضور داشت و به خوبی رستم رو میشناخت. رستم نگاهی به ژنده رزم کرد، اما وقتی یک نگاه به سهراب مینداخت نمیتونست ازش چشم برداره. در دلش گفت این جوون کیه؟ دشمن منه، اما چرا مهرش به دلم افتاده؟ چرا نمیتونم ازش یک نگاه بردارم؟ چرا اینقدر برای من آشناست؟ در همون حال بود و نمیتونست از جاش تکون بخوره که ژنده رزم از جاش بلند شد. گفت حس میکنم این حوالی یک غریبه‌ای داره ما رو میپاد. به سهراب گفت من میرم یه سرگوشی آب بدم و بیام. ژنده رزم رفت و از دور رستم رو دید. حرکت کرد به سمت رستم، کمربند رستم رو سفت در اختیار کشید که بیارتش تو نور و نقاب رو از صورتش برداره ببینه این فرد کیه. چون یک فردی بود لباس تورانیان رو بر تن داشت، اما خیلی هیکل تنومندی داشت و قد بلندی داشت. چنین فردی رو ژنده رزم در سپاه توران زمین ندیده بود. بهش گفت تو کی هستی؟ یه درگیری بینشون شکل گرفت. رستم برای اینکه از دست ژنده رزم فرار کنه یک مشت محکمی به ژنده رزم زد. ژنده رزم نقش بر زمین شد و رستم هم از اونجا فرار کرد. یه چند ساعتی گذشت. سهراب گفت که برید ببینید دایی من کجاست، خبری ازش نیست. اطرافیان رفتن و با جنازه ژنده رزم روبرو شدن. داستان رو برای سهراب تعریف کردند. سهراب بسیار آشفته شد. یکی این که داییش رو از دست داده بود، دوم این که ژنده رزم تنها کسی بود که رستم رو از نزدیک دیده بود. تنها امیدش برای یافتن پدر از دست رفت. بسیار اندوهگین شد و همونجا رو به آسمان کرد و فریاد زد به یزدان سوگند خون تک تک ایرانیان رو میریزم و از اون مملکت یک ویرانه به پا خواهم کرد و پدرم رستم رو بر تخت پادشاهی خواهم نشوند. هنگام صبح همه چیز آماده نبرد بود. سهراب سوار بر همون اسب خاص خودش شد، رفت بر بالای یک بلندی ایستاد. دستور داد که هجیر رو بیارن، پهلوانی که دستگیرش کرده بودن. هجیر رو کتبسته آوردن پیش سهراب. سهراب فریادی بر سر هجیر زد، گفت ازت چند تا سوال میخوام بپرسم، اگر درست جواب بدی هم آزادت میکنم، هم سر تا پای تو رو پر از طلا و جواهر میکنم، از مال دنیا بی‌نیاز میشی. هجیر گفت هر چیزی که بدونم بهت میگم. سهراب هجیر رو آورد نزدیک در بالای اون تپه و به خیمه فرمانده ها اشاره کرد. گفت فلان خیمه که رنگ قرمز داره و یک درفشی از پلنگ داره خیمه کیه؟ هجیر گفت خیمه کیکاووسه. به یه خیمه دیگه اشاره کرد، گفت این خیمه کیه؟ گفت خیمه گیوه. سهراب تک تک خیمه ها رو پرسید، هجیر هم به تک تکش درست جواب داد، تا اینکه رسید به یک خیمه بزرگ که یک تخت بلند در کنارش بود و درفشی از اژدها داشت. گفت این خیمه کیه؟ هجیر میدونست که این خیمه رستمه. گفت به احتمال زیاد اگر من درست جواب بدم سهراب میخواد بره به سمت رستم و سر از تن جهان پهلوان جدا کنه. گفت نه، این رو نخواهم گفت. بهش گفت که این یک پهلوانیه که از چین اومده، پهلوان تازه‌ای هم هست، منم زیاد باهاش آشنایی ندارم. سهراب به هجیر گفت خب اسم این پهلوان چینی رو بهم بگو. هجیر گفت اسم این پهلوان رو نمیدونم، به تازگی وارد سپاه ایران زمین شده. سهراب یک کمی به فکر فرو رفت. دوباره چند تا خیمه دیگر پرسید. هجیر هم تک تک اینا رو جواب داد. مجددا برگشت به همون خیمه‌ای که درفش اژدها در کنارش بود. گفت اسم این چیه؟ دوباره هجیر همین جواب رو داد. گفت یک پهلوان چینیه که به تازگی اومده. سهراب بر سر هجیر فریاد زد، گفت چطور در بین این همه پهلوان اسم رستم جهان پهلوان رو نمیاری؟ از بردن اسمش وحشت داری؟ هجیر گفت در تمام این مدت من در دژ سفید بودم، احتمال داره که رستم به این جنگ نیومده باشه. سهراب گفت واقعا با بچه طرفی؟ مگه میشه یک چنین جنگ مهمی که تمامی جهان پهلوان ها حضور دارن فردی مثل رستم که همواره از ایران زمین دفاع کرده وارد جنگ نشده؟ هجیر گفت به احتمال زیاد رستم کارهای بیشتری در سیستان داشته، من اطلاعی از وجود رستم ندارم. سهراب میدونست که هجیر واقعیت رو نمیگه. یک لگدی به هجیر زد و اون رو نقشه بر زمین کرد. در دلش گفت ایمان دارم که روزی پدرم رستم رو
پیدا خواهم کرد و اون رو به تاج و تخت ایران زمین خواهم نشاند. در همونجا هم فریاد زد بر سر سپاهیانش و دستور حمله رو صادر کرد. سپاهیان توران زمین به رهبری سهراب زدن به دل سپاهیان ایران زمین. در ابتدای کار هم خونهای زیادی ریختن، تعداد زیادی از ایرانیان رو کشتن و سهراب حرکت کرد و مستقیما رفت به سمت خیمه کیکاووس شاه. در همونجا هم ضربه‌ای بر خیمه زد و خیمه کاملا پاره شد. قصد داشت بره و سر از تن کیکاووس جدا کنه، اما سپاهیان ایران زمین نذاشتن و باهاش به مبارزه پرداختن. یک تنه چند نفر از ایرانیان رو کش. در همین حال و در این شلوغی ها رستم از خیمه خودش اومد بیرون. فریادی بر سر سهراب زد و گفت ای جوان نابخرد، داری چیکار میکنی؟ میخوای بجنگی؟ بیا با من بجنگ. چرا خون افراد دیگر رو داری میریزی؟ رقیب تو من هستم، نه شاه ایران زمین. اگر مردی بیا بریم در یک ناحیه دورتر بدون اینکه سپاهیان توران به تو کمک کنن و سپاهیان ایران به من کمک کنن، یک تنه با هم دیگه بجنگیم. اگر مرد جنگی پیشنهاد من رو قبول کن. سهراب پذیرفت و به رستم گفت اندام نیرومند و برز و بالایی در خور تحسین داری، اما گذشت زمان و عمر دراز بر تو ستم کرده. بیم اون دارم که تا به یک مشت من رو نیاوری. قبل از اینکه نبرد دو پهلوان شروع بشه، رستم به سهراب گفت فرد جوانی هستی اما بسیار کم خردی. این رو بدون که من پیرم اما تلخی و گرمی روزگار زیاد چشیدم. از تو تجربه‌ام بیشتره. دو پهلوان با هم دیگه وارد نبرد شدن. در ابتدای کار سوار اسب‌هاشون شدن، شمشیر و نیزه ها رو در دست گرفتن و نبرد با سلاح‌ها رو آغاز کردن. به قدری بر سلاح‌های همدیگه ضربه وارد کردن که نیزه‌ها شکست و شمشیرها هم فرسوده شد. اسب‌ها هم بسیار خسته شدن. مدتی برای استراحت دست از جنگ کشیدن. اسب‌ها رو به کناری بردن تا استراحت کنن، خودشون هم یک نفسی چاق کنن. بعد هم رفتن وارد مرحله دوم جنگ شدن. سهراب از دور فریادی بر سر رستم زد. گفت نام و نشان تو چیه؟ آیا رستم رو میشناسی؟ آیا خودت رستم نیستی؟ رستم به سهراب گفت نه، من رستم نیستم، کاری هم به کار رستم ندارم. بیا با من وارد جنگ شو و حرفهای بیهوده نزن. دوباره با هم دیگه جنگیدن. این بار سلاح‌ها رو کنار گذاشتن و کمر یکدیگر رو گرفتن. هر کاری که رستم میکرد نمیتونه سهراب رو به زمین بزنه. رستم در دلش گفت نبرد با این جوون، جنگ من با دیو سپید رو کم مقدار داره جلوه میده. چطور از پس این جوون نمیتونم بر بیام؟ هیچ رقم زورش به سهراب نمیرسید. جنگ ادامه پیدا کرد و سهراب رستم رو به گوشه ای زد. بعد هم سوار بر اسبش شد، زد به دل سپاه ایران زمین. رستم در دلش گفت اگر بره به سمت سپاه ایران 100% سر از تن کاووس میخواد جدا کنه. سوار بر رخش شد، به دنبال سهراب رفت. در این بین سهراب 2-3 نفر از سربازان ایران زمین رو کش. رستم بر سر سهراب فریاد زد و گفت ای ناجوان مرد، رقیب تو اینجاست، چیکار با سایر سربازان داری؟ من هم به سمت تورانیان حمله نبردم. سهراب گفت جنگ رو شما شروع کردید، ما هم اینطور فکر میکردیم، اما شما شروع کردید و ما هم باید این جنگ رو پایان بدیم. سهراب به پیشروی خودش ادامه نداد و رستم گفت هر دو خسته هستیم، بگذار امشب بگذره، فردا صبح دوباره نبرد خودمون رو آغاز میکنیم. سهراب هم پذیرفت. پدر و پسر به سمت سپاهیان خودشون برگشتند. شب هنگام رستم به سمت برادرش رفت. به برادرش گفت که اگر من فردا در میدون جنگ کشته شدم، خبر مرگ من رو نزد پدر و مادرم ببر و سعی کن که درفش رو همچنان برافراشته نگه داری. بعید میدونم از پس این جهان پهلوان دلیر بتونم بر بیام. از اون طرف هم سهراب داشت با بارمان و هومان وقت میگذروند. به هومان گفت داستان این پهلوان دلیر چیه؟ اسمش رو شما میدونید؟ من حس میکنم که این همون جهان پهلوان رستم باشه. مهرش به دلم افتاده، نمیتونم باهاش بجنگم، فکرم درگیرشه. مبادا با خیره سری دارم با پدر خودم میجنگم و هیچ اطلاعی ندارم. اما هومان هم از افراسیاب دستور گرفته بود که به هیچ عنوان داستان این راز رو نگه، بهشون نگه که اینها پدر و پسر هستن. صبح هنگام فرا رسید. دو پهلوان دوباره وارد میدان نبرد شدند. از اسب‌های خودشون پیاده شدند و این بار سهراب فریادی بر سر رستم زد. گفت من حس می‌کنم تو همون جهان پهلوان رستم باشی. من به تو مهر آوردم. اگر میشه دست از این جنگ و خونریزی برداریم. این جنگ به صلاح ما نیست. من دوست دارم تو یک شب در هنگام خواب از دنیا بری، نه اینکه در میدان جنگ
تباه بشی. رستم بهش گفت این رسم ما نبود، قرار نبود من رو با این حرفها فریب بدی. امروز قرار بود کمر یکدیگر رو بگیریم و با همدیگه وارد جنگ بشیم. سهراب دید که حرفهاش در رستم هیچ گونه اثری نداره. با همدیگه وارد جنگ شدن. کمر یکدیگر رو گرفتن. رستم هر چقدر که زور میزد از پس سهراب بر نمی اومد. سهراب آنچنان زوری بر رستم وارد کرد که رستم نقش بر زمین شد. همونجا هم خنجر کشید که سر از تن رستم جدا کنه. رستم در اینجا یک نقشه‌ای کشید. سهراب رو فریب داد و بهش گفت در رسم ما این نیست که وقتی دفعه اول رقیب رو به خاک میمالن همونجا سر از تنش جدا کنن. معمولا دفعه دوم که رقیب مغلوب شد اون موقع میکشنش. سهراب گفت باشه، من به رسم شما احترام میذارم. خنجر رو دوباره گذاشت در جای خودش و رستم رو از جاش بلند کرد. از میدان جنگ خارج شدن تا فردا جنگ رو ادامه بدن. هومان رفت به نزد سهراب. بهش گفت داستان چی بود؟ تو که رستم رو زده بودی زمین، چرا سر از تنش جدا نکردی؟